درود و مهر به همه شما عزیزان. قبل از اینکه پیام امروز رو بخوایم با هم بخونیم و دریافتش کنیم، ذهنت رو آروم کن. پیام حافظ قراره یک پیام از دل شعر بهت بده. با دل گوش بده و ببین چی برای امروزت داره. من سکوت میکنم تا تمرکز کنیم. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل 18 از حافظ شیرازی. ساقیا آمدن عید مبارک بادت، وان مواعید که کردی مرود از یادت. در شگفتم که در این مدت ایام فراق، برگرفتی ز حریفان دل و دل میدادت. برسان بندگی دختر رزگو به درای، که دم و همت ما کرد ز بند آزادت. شادی مجلسیان در قدم و مقدم توست، جای غم باد مرا آن دل که نخواهد شادت. شکر ایزد که ز تاراج خزان رخنه نیافت، بوستان سمن و سرو و گل و شمشادت. چشم بد دور کزان تفرقه ات باز آورد، طالع نامور و دولت مادرزادت. حافظ از دست مده دولت این کشتی نوح، ورنه طوفان حوادث ببرد بنیادت. بریم ببینیم این 7 بیتی از لسان غیب حافظ شیرازی چه پیامی برای امروز من و تو داره. حافظ تو بیت اولشه که میگه ساقیا آمدن عید مبارک بادت، رو کرده به ساقی یا همون محبوبش یا یارش، میگه ایام عید، قدمت مبارک، خوش اومدی. ولی یه قول و قرارایی هم قبلا به هم داده بودی، یعنی هم خوشحال از اومدن، هم داره یه یادآوری ریز میکنه که حواست به حرفایی که گفته بودی هست. در شگفتم که در این مدت ایام فراق، برگرفتی ز حریفان دل و دل میدادت. میگه تو این مدت که از همدیگه دور بودیم، برام عجیبه که چطور تونستی دل از بقیه بکنی و دوباره دلت رو بدی به من. یعنی هم تعجب کرده، هم یه جورایی خوشحال از انتخاب محبوبش. برسان بندگی دختر رزگو به درای، که دم و همت ما کرد ز بند آزادت. اینجا میگه برو به ساقی، به اون یار، به اون می فروش بگو بیاد، چون ما با دعا و همتمون آزادش کردیم. یعنی حضورش باعث آزادی و رهایی و حال خوبه، یه جور دعوت محترمانه است به برگشت و شروع دوباره. شکر ایزد که ز تاراج خزان رخنه نیافت، بوستان سمن و سرو و گل و شمشادت. حافظ شکر خدا میکنه که پاییز سخت نتونسته به این باغ قشنگ آسیبی بزنه. یعنی زیبایی، عشق و طراوت هنوز سر جاشه، کنایه از این که رابطه با حال خوبش هنوز سالم مونده، هنوز اون احساس و عواطفی که به شرایط، به محبوبش، به امیدش، به هدفش حافظ داشته، علی‌رغم تمام اتفاقات، علی‌رغم تمام دوری‌ها، علی‌رغم تمام فراز و نشیب‌هایی که براش پیش اومده، ولی دلش روشنه. پیام پرواضح داره به من و تو میگه خیلی از اتفاقات توی زندگی باب میل من و تو نیست. خیلی از اتفاقات جوری که من و تو دوست داریم پیش نمیره.
خیلی از اتفاقات سخت، دردناک، جانکاه، ولی یه موقعی به خودت میای میبینی به شکل عجیبی همه چیز درست داره میشه، به شکل عجیبی همه چیز سر جاش قرار میگیره و این برای تو انتظار و معنادارش میکنه. این به این صورت برای تو یه فرقی برات میاره بین صبر کردن و یا تاب آوری. داره میگه تاب بیار. حافظ از دست مده دولت این کشتی نوح، ورنه طوفان حوادث ببرد بنیادت. آخرش حافظ به خودش یا به من و تو داره هشدار میده، میگه این فرصت، این نجات، این عشق رو ول نکن، چون اگه رهاش کنی طوفان اتفاقات زندگی میتونه همه چی رو با خودش ببره. بریم با هم یه نگاهی به تاریخچه این غزل بندازیم قبل از اینکه بخوایم پیام کلیشو با هم مرور کنیم. غزل 18 حافظ لسان و غیب توی روزهای اول شوال سروده شده و چیزی که مشخصه همزمان با ورود دوباره شاه شجاع به شیراز بوده بعد از اینکه برادرش رو شکست داده بوده توی جنگ. این غزل پر از شادی، نشاط و به ذم من گشایشه. یعنی بعد از یک دوره سخت که گذرونده شده قرار شرایطی پیش بیاد که شاید قبلا آرزو و یا هدفشو داشتی. و بریم سراغ پیام کلیش. پیام میگه که الان توی دوره‌ای هستی که شاید یکم دلخوری، یکمی مرددی یا حتی شاید ناامیدی و حس میکنی بعضی چیزا اونجوری که میخوای پیش نرفته. انگار انتظار یک نتیجه رو داشتی ولی یا دیر شده یا اصلا همونی نشده که پس ذهنت و پس افکارت بوده. حافظ میگه آروم باش و عجله نکن. همه چی زمان خودشو داره و زور زدن الکی فقط خستت میکنه. یک نکته مهم این پیام اینه که به دلت بدبین نباش. نیتت پاکه و راهت اشتباه نیست. فقط باید صبر و حوصله به خرج بدی. بعضی چیزا قرار غیر مستقیم درست بشه، نه اونجوری که تو فکر میکنی، نه اونجوری که من دلم میخواد باب میلم باشه. اگر یه نفر یا یک موضوع اذیتت کرد پیام میگه ولش کن، انرژی رو صرف جنگیدن نکن، حق خودش بالاخره معلوم میشه. این پیام خیلی تاکید داره روی این که دست از خودخوری بردار، گذشته رو هی زیر و رو نکن، خودتو بابت انتخابات سرزنش نکن. هر کاری که کردی با دانشی بوده که اون موقع داشتی. الان وقتی اینه که یکم سبکتر بگیری، به خدا توکل کن، اجازه بده مسیر خودش جلو بره. این خیلی اشتباهه که من و تو بیایم با دانش، با تجربه، با اتفاقات امروز تصمیمات پارسال 3 ماه پیش 6 ماه پیش رو بخوایم بیایم تجزیه تحلیل کنیم و بگیم ای کاش اون روز این حرف رو نزده بودم، ای کاش اون روز خریده بودم، فروخته بودم، وارد رابطه شده بودم، از رابطه بیرون اومده بودم. و چقدر ذهن من و تو میاد من و تو رو گول میزنه، دور میزنه و انرژیمون رو صرف این افکار میکنه. هیچ وقت اتفاقات گذشته رو با دانش امروز نسنج. در کل پیام اینه که صبر داشته باش، دلت رو تیره نکن، نیتت خوبه و آخرش گشایش رخ میده، به شرطی که عجول نباشی و خودتو با مقایسه و فکر زیاد اذیت نکنی. پیام میگه اگر همین الان دلت گرفته یا نگران آینده ای، این پیام بهت میگه خیالت راحت، همه چی رو به راه میشه، فقط ادامه بده.
با نیت خوب و دل پاک جلو برو. دنیا خودش کم کم داره تو رو میبره به سمت آرزوات. هر بار زمین خوردی بدون یک پیروزی بزرگ منتظرته. درست همون لحظه‌ای که فکر میکنی دیگه تمومه، یک اتفاق قشنگ جلوت سبز میشه. پس یادت باشه هر چی پیش بیاد یک حکمتی پشتشه. شاید الان سخت باشه ولی تهش یک اتفاق خوش منتظرته. اگه با این پیام حس خوبی گرفتی، حتما یک لبخند بزن و بدون که آینده منتظرته. من به صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار. ته همه این غما باز ما سر بلندیم، یه روزی